یکی از سوره های کریمه قرآن که به ما سفارش شده این سوره رو هر شب قرائت کنید. این سوره مبارکه که درباره قیامت و صحرای محشر هست به نام سوره واقعه سفارش شده هر شب این سوره خوانده بشه. نکته بسیار جالب و بسیار مهم و تأثیرگذار از نظر تربیتی در این سوره مبارکه این است که روز قیامت مردم به دو دسته خوب و بد تقسیم نمی شوند، به سه دسته تقسیم می شوند. خداوند متعال در یک تقسیم بسیار مهم نتیجه حیات بشر رو در روز قیامت اینجوری اعلام می‌فرماید که شما در روز قیامت کنتم ازواجا ثلاثه، به سه گروه تقسیم خواهید شد. جوانها حدس بزنن این سه گروه کیا هستند؟ تقسیم اساسی روز قیامت که در این دنیا باید دنبال این تقسیم باشیم و با عینکی که خدا به ما میدهد به زندگی، به جامعه و به گروه ها نگاه بکنیم در این سوره مبارکه این است که به سه قسمت تقسیم می‌فرماید خدا مردم رو. فاصحاب المیمنه ما اصحاب المیمنه. گروه اول کسانی هستند که سعادتمندند، یمن و خوشبختی و برکت نصیب اونها شده. ما اصحاب المیمنه، انگار در زبان فارسی بخوایم بگیم نمیدونید چه خوشبختی نصیب این گروه شده. گروه دوم اصحاب المشأمه ما اصحاب المشأمه، کسانی که شومی وجودشون رو فرا گرفته و چقدر اینها افراد شومی هستند. اینها هم گروه دوم، در واقع بدها و خوبها به صورت برجسته از هم جدا میشن. اما گروه سوم و سابقون السابقون اولئک المقربون، گروه سوم کسانی هستند که سبقت میگیرند، جلو میروند. میفرماید اولئک المقربون، اینا مقربند. سبقت یعنی چی؟ یعنی این که افراد از هم جلو بزنن. همین الان در این جلسه هر کسی آمده از ثوابی ببرد، نوری پیدا کند، تقربی بیابد و برود، یا آمده اید مسابقه بدهید. آخر مجلس خواهند فرمود از عالم بالا در این مجلس که از همه مقرب تر شد، که از همه متوسل تر بود، که از دیگران بهتر اهل علاقه بود. مسابقه است، ما را برای مسابقه آفریده اند. بیایید ما ذهنیت مسابقه پیدا کنیم. شما برای چی میرید مسجد؟ برای اینکه مسابقه رو ببرید. برای چی حزب اللهی میشی شما؟ برای چی جهاد فی سبیل الله میکنی؟ برای چی درس میخونی؟ متاسفانه این ذهنیت مسابقه از دین ما گرفته شده. متاسفانه در آموزش و پرورش یک دین انفعالی به جوانها یاد داده می شود. رعایت قوانین راهنمایی رانندگی نیاز به ذهنیت مسابقه نداره. خطا نکن جریمه نمیشی، ولی مسابقه نیست. شما در خیابون راه میرید مسابقه نیست، باید مقررات رو رعایت بکنید. دین اینگونه نیست، دین مسابقه است. دین مؤمنین رو با هم مقایسه میکنه. یک زن و شوهر با هم زندگی میکنن، تو خانه دارن مسابقه میدن کی میبره، کی پیش خدا عزیزتر میشه، کی بیشتر میبخشه، کی بیشتر کوتاه میاد، کی بیشتر رضایت دیگری رو فراهم میکنه. مسابقه رو ببر. یه نفر اومد پیش امام صادق علیه السلام نشست. راوی میگه دیدم کسی به نام عیسی بن عبدالله اومد پیش حضرت نشست. حضرت فرمود بیا اینجا پیش من بشین ببینم. احترامش کرد، بردش پیش خودش. بعد فرمود که فلانی لیس منا ولا کرامت من کان فی مصر فیهم 100,000 او یزیدون و کان فی ذلک المصر احد اورع منه. از ما نیست کسی که در یه شهری زندگی بکنه که 100,000 نفر در اون شهر باشن یا بیشتر و یه نفر با تقواتر از او باشه، اون دیگه به درد ما نمیخوره. آقا خب بقیه چی آدمای خوبی هن؟ آقا گفتیم که مسابقه است، ما رو به مسابقه دعوت کردن. این مسابقه است، مسابقه رو ببر.
اینجا مرکز مقاومت است.